یه جمله من راجع به محرم بگم. بحث محرم زیاده، همینجور مدت که هر کسی یه چیزی راجع به محرم میگه. خب عزاداری رو بالاخره به یه شکلی میکنن. من اون چی که بنده میخوام تحقیق کنم در عزاداری ها معیار اون چیزیست که کارشناسان بهداشت به ما میگن ستاد ملی کرونا. بنده خودم شخصا هر چیزی که اونها لازم بدونن مراجعه کنم. توصیه من و تأکید من در همه کسانی که عزاداری میخوام بکنن، حیاهات، آقایان وزارت منبری ها، صاحبان مجالس، مدعاها، مهمانها و دیگران، توصیه من اینه هر کاری میکنید بدونید اونا چی میگن. یعنی ستاد ملی کرونا اگر چنانچه ضابطه ای رو معین کنید برای عزاداری، همه ما موظفیم این رو عمل کنیم. مسئله کوچکی نیست، مسئله بسیار مهم نیست. خدای نکرده اگر چنانچه همین مقداری هم که الان یه مقداری مراقبت هست و کنترل هست، همین هم اگر شل گرفته بشه و از بین گرفت، فاجعه‌ای به وجود خواهد آمد که اون پیداست.